رسوا شدن آیت الله قزوینی توسط یک بیننده. آیت الله قزوینی میگوید زیلعی حنفی گفته است جایز است با 9 زن ازدواج کرد. اصولا دیدگاه اهل سنت نسبت به ازدواج، حالا ازدواج دائم، آیا بیشتر از 4 تا رو هم جایز میدونن یا نمیدونن؟ والا شما دارید دوباره باز برای شما عرض کنم رو خط قرمز ها ما 4 تا را دیگه آیه قرآنه. شما عرض کنم بله این دیگه برای شما عرض کنم آیه قرآن هست فنکو ما طاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع. برای شما عرض کنم این رو البته بعضی از آقایان تا 9 تا را جایز میدانند. برای شما عرض کنم جناب آقای زیعلی متوفای 743 هست، میگه 9 تا اشکالی نداره. چرا؟ چون آیه قرآن میگه فنکهو ما طاب لکم من النساء. برای شما عرض کنم چی آیه را بخوانید بیاد. فنکهو ما طاب لکم من النساء مثنی 2 تا و ثلاث 3 تا برای شما و رباع 4 تا و این خفتم من لا تعدلوا فواحده. پس این مجموعش میشه 9 تا. خدا گفته یا 2 تا یا 3 یا 4 میشه 9. میگه آقا خدا نگفته یا 2 تا یا 3 تا یا 4 تا، خدا گفته 2 تا 2 تا بگیری 3 تا 3 تا 4 تا. ببینید این آقایان بفرمایید تبیین الحقایق شرح کنز دقایق جلد 2 صفحه 112 را آقایان ببینن. دارالکتب الاسلامی قاهره، سال چاپش هم 1313 از اونی که ما داریم. البته آقایان میتونن این رو از بر نرم افزار جامع الکبیر بگیرن. اکنون ببینید چگونه یکی از بینندگان ایشان را رسوا کرده و دروغهایش را برملا می‌سازد. بله شما فرمودید که دیدگاه اهل سنت در مورد ازدواج با بیش از 4 همسر، بعدن یه سری نقل قولایی کردید از کتب اهل سنت. مثلا گفتید که برخی از علمای اهل سنت تا 9 تا رو جایز میدونن. بعد از جناب آقای زیعلی حنفی متوفای 743 گفتید که ایشون میگن 9 تا اشکال نداره چون آیه قرآن میگه فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع که مجموعش گفتید 9 تا میشه. در صورتی که من کتاب جلومه، حالا باز کردم کتاب نسخه پی دی اف اسکن شدهش، ایشون این قول رو میاره و بر رد بر این قول داره میگه که این قول اصلا مسخره میگیره. این قول شما نسبت دارید به آقای زیعلی حنفی. من یعنی از شما خواهش میکنم که آقای قزوینی عبارتش میتونید نقل بفرمایید. این عبارت رو بخونید. بله شما گفتی که تبیین الحقایق شرح کنز الدقایق جلد 2 صفحه 112 دارالکتب اسلامی قاهره 1313 سال چاپش. بله. ایشون این قول رو نقل میکنه و بعد میگه که اصلا اینا برخلاف اجماع امت هست و حتی میگه و قال بعض الشیعه و الخوارج یجوز 18 امرأه. اینو شما حذف کردید از وسط. بعد اونجا که گفته این برخلاف اجماع هست، برخلاف قول شافعی و مالک و اینا رو اصلا کلا حذف کردید و طوری این قول رو نقل کردید که بفرمایید که این عقیده زیعلی حنفی است که در حالا که صفحه کتاب جلومه من از بینندگان خواهش میکنم برن رجوع کنن به این کتاب ببینن که آقا واقعا عبارتشو که نقل کرده بفرمایید برادر بزرگوار. بله ایشون گفته که وقال القاسم بن ابراهیم يجوز التزوج بالسبع لأن الله تعالى أباح النكاح 2 وبقوله مثنى ثم عليه 3 ورباع بالواو وهي للجمع فيكون المجموع 9. شما اون عبارتی که شما فرمودید من نقل میکنم. من حالا کلیپ شما هم دارم، اگه خواستی من صدای خود شما نقل کنم استودیو حاضرم. شما گفتی که جناب آقای زیعلی حنفی متوفای 743 اعتقاد داره، میگه 9 تا اشکال نداره. یعنی شما گفتی که ایشون اعتقاد داره در صورتی که ایشون همچین چیزی اعتقاد نداره و ایشون این مطلب رو رد میکنه تا نقل میکنه تا ردش نقل کنه. در برادر بزرگوار ببینید قانون کلی اینه اگر یک اجازه بدید یک فقیهی یک عالمی مطلبی رو نقل کرد و رد نکرد یعنی خودش هم عقیده داره، قائل به همین هست. قائل به همین هست. ایشون گفتن که این برخلاف اجماع مسلمین هست. عبارتش بخوانید برادر بزرگوار. و هؤلاء خرقوا الاجماع لان الامه اجمعت على انه لا يجوز اكثر من 4. این رد میکنه این حرفا رو. تو همون صفحه 112 شما بخونید چند صفحه پایین‌تر. حالا این یه مورد جان دلم. بله فقط حالا من 2 نکته دیگه دارم. یکی این که در مورد زیعلی حنفی شما دقیقاً فرمودید
که ایشون میگویند، ایشون اعتقاد دارن. من حرف شما رو ضبط کردم. کلیپ هست. اگر میخواید براتون کلیپو بذارم. شما گفتید من آقای عبارت این متن عربی ایشون رو خواندم برای شما. قبلش با فارسی گفتید جناب آقای زیعلی حنفی متوفی 743 معتقد است که میشه تا 9 تا گرفت. این حرف از شما شنیدم. حالا بذارید. البته بعضی از آقایان تا 9 تا را جایز میدانند. برای شما عرض کنم جناب آقای زیعلی متوفی 743 هست، میگه 9 تا اشکالی نداره. در مورد زیعلی حنفی شما دقیقاً فرمودید که ایشون میگویند، ایشون اعتقاد دارن. من حرف شما رو ضبط کردم. کلیپ هست. اگر میخواید براتون کلیپو بذارم. برای شما عرض کنم جناب آقای زیعلی متوفی 743 هست، میگه 9 تا اشکالی نداره. من حرف شما رو ضبط کردم. کلیپ هست. اگر میخواید براتون کلیپو بذارم. میگه آقا خدا نگفته یا 2 تا یا 3 تا یا 4 تا، خدا گفته 2 تا 2 تا بگیری، 3 تا 3 تا 4 تا. ببینید این آقایان بفرمایید. دقت کنید آقایان بزرگوار، آقایان کارشناسا، حرفی نزنید که آبرو حیثیت شما در سطح بین الملل بره. کاری نکنید که کوس رسوایی شما حتی عرشیان و فرشیان را هم مبهوت بکنه.